در دو ویدئوی قبلی طرز ساخت زرگاد خدای ثروت رو به شما آموزش دادم. عزیزان، خدای ثروت واقعی شده، ولی خیلی از عزیزان میدونم که رهاش کردن. فکر کردن این یک ویدئوی وایرال بوده که صرفاً وظیفش این بوده که ویو بگیره. نه عزیزان، زرگاد خدای ثروت ایجاد شده و کاری که شما بعد از این باید انجام بدید اینه که تغذیهش کنید، قویش کنید تا موقعی که میخواید به کارتون بیاد. تو این ویدیو میخوام طرز تغذیه زرگاد خدای ثروت رو بهتون آموزش بدم. هر خدایی که آفریده میشه برای تقویتش نیاز به 3 چیز اساسی داره. اولیش توجه متمرکزه، دومیش احساس واقعیه و سومیش تکرار روزانه. یعنی عزیزان به صورت روزانه باید بهش توجه کنید، اونم به صورت متمرکز، نه اینکه فقط اسمش رو تکرار کنید. باید به صورت متمرکز توجهتون رو معطوف سمبل زرگاد خدای ثروت کنید. بعد در ضمن باید احساس خاصی رو که میخواید این خدا داشته باشه خودتون این احساس رو بهش بدید. این موجود از خودش هیچ چیزی نداره. هیچ کدام از خدایان در بدو تولدشون هیچ خاصیتی از خودشون نداشتن، بلکه این پیروانشون بودن که اون خدا رو تقویت کردن. اولش با توجه متمرکز، یعنی این که روزانه بین 2 الی 3 دقیقه فقط همین باید چشماتون رو ببندید و توجه کنید به سمبل زرگاد خدای ثروت چی بود؟ یک دایره نیم متری شفاف بود که اول به رنگ سفید در می آمد، بعد طلایی می شد، بعد به رنگ زرد و طلایی در می آمد. روزانه 2 الی 3 دقیقه فقط و فقط توجه ذهنیتون رو باید به این سمبل معطوف کنید. سمبل رو روبروی خودتون ایجاد کنید و بهش توجه کنید. عزیزان، نوروساینس، علم عصب شناسی اثبات کرده هنگامی که شما به چیزی فکر میکنید، چیزی رو در ذهنتون تصویر میکنید، اون شی در عالم کوانتومی، در عالم واقع به وجود میاد. یعنی شما کافیه یک دایره رو در ذهنتون تصویر کنید، بلافاصله در میدان کوانتومی این دایره به وجود میاد. جنسش چیه؟ از ذرات و میدانهای کوانتومی. پس شما سمبل زرگاد خدای ثروت رو که در ذهنتون ایجاد کنید بلافاصله به وجود میاد. هر سری هم که تکرارش کنید این قوی تر میشه، این سمبل قوی تر میشه، چون داره انرژی روانی و ذهنی شما رو جذب خودش میکنه. باید مدتی این کار رو ادامه بدید، یعنی توجه متمرکز خودتون رو به سمبل زرگاد خدای ثروت معطوف کنید تا به اندازه کافی تغذیه بشه و تقویت بشه. و اما عزیزان، در حین این که دارید این کار رو میکنید میتونید احساس واقعی ثروت رو در وجودتون ایجاد کنید. یعنی باید این کار رو انجام بدید. به یاد بیارید موقعی که یک اقتدار مالی رو حس کردید، آخرین باری که یک پول کلان رو به دست آوردید، یک پولی رو به دست آوردید یا یک موفقیت مالی رو کسب کردید، اون رو به یاد بیارید چه اقتداری داشتید. اون اقتدار رو مجددا توی ذهن خودتون، توی وجودتون بیدار کنید. هنگامی که اون اقتدار رو بیدار کردید با کف دستتون این اقتدار رو به خورد زرگاد خدای ثروت بدید. سمبل جلوی روتونه، اقتدار رو در وجودتون ایجاد کنید و با انرژی کف دستاتون به سمت سمبل هدایتش کنید. به همین سادگی زرگاد تغذیه میشه، قوی میشه و به موقعش که بهتون اطلاع میدم اون موقع جریانش معکوس میشه. الان شما دارید تغذیهش میکنید، بهش انرژی میدید، ولی موقعی میرسه که ازش کمک خواهید خواست و زرگاد یا سمبل زرگاد به شما این کمک رو
اهدا میکنه، کمکتون میکنه از لحاظ انرژی روانی، مدیریت میکنه ذهنتون. عین یک مدیر عامل موفق ذهنتون رو، وجودتون رو به سمت موفقیت و ثروت هدایت میکنه. و اما این کار رو باید به صورت روزانه منظم انجام بدید. هر سری که حس میکنید تمرکز دارید 2 الی 3 دقیقه، نه بیشتر، هر سری که حس میکنید تمرکز دارید این کارا رو تکرار کنید. 2 بار در روز، 3 بار در روز، 10 بار در روز. ولی هر باری که انجامش میدید باید تمرکز صرف داشته باشید. باید تمرکز داشته باشید، بدونید دارید چی کار میکنید. نه اینکه این کار رو کنید به یه چیز دیگه فکر کنید. این کار نمیکنه عزیزان. باید تمرکز خالص داشته باشید. یعنی حس اقتدار رو در وجودتون ایجاد کنید و این حس رو به صورت انرژی روانی به خورد سمبل بدید. به خورد خدای ثروت بدید. به خورد زرگات بدید. و اما کار دیگه ای که میتونید برای تغذیه زرگات خدای ثروت انجام بدید اینه که یک هسته ثروت ایجاد کنید. مثلا یک شی، یک سکه ارزشمند، یک انگشتر، یا صرفاً یک کارت طلایی که روش سمبل زرگات خدای ثروت حک شده. من یه دونه آماده کردم، میذارم توی کانال تلگرام بودگاه، برید از اونجا کپیش کنید و پرینتش رو بگیرید. این میشه هسته قدرت زرگات. این رو همیشه همراهتون داشته باشید و در کف دستتون قرار بدید و حس کنید که انرژی از کف دستاتون وارد این هسته قدرت میشه. روزانه به این هسته قدرت بدید. انرژی روانیتون رو به درون این هسته تزریق کنید. خیلی ها این کار رو به صورت ناخودآگاه انجام میدن. خیلی ها سنگ شانس دارن، سنگ ثروت دارن. عزیزان اینها به تجربه اثبات شده که کار میکنه. شما هم انجامش بدید تا بتونید ازش استفاده کنید. و اما عزیزان بارها بهتون گفتم ذهن ما بین واقعیت و خیال فرقی قائل نمیشه و البته واقعیت همیشه یک تأثیر مثبت‌تری هم داره. باید نشون بدید که زرگات داره کار میکنه با واقعیتی که توی زندگیتون اتفاق میافته. اگر موفقیت مالی کسب کردید، اگر پولی کسب کردید، اینو بچسبونید به زرگات. اینجوری تغذیهش میکنید عزیزان. بچسبونیدش به زرگات و بگید این از برکات زرگات خدای ثروت هست. زرگات اینجوری قوی تر میشه. و اما نکته مهمی که در ویدیوی قبلی هم اشاره کردم و خیلی سوالات ازم شد، اینجا باز تکرارش میکنم. زرگات خدای ثروت قربانی میخواد. هر خدای قربانی میخواد. البته قربانی زرگات خدای ثروت از نوع خون و دود و آتش نیست. از نوع فدا کردن اعتقادات و باورهای غلطیه که داری. باید به صورت روزانه اعتقادات غلطی رو که دارید توی ذهنتون مجسم کنید و اون رو توی ذهنتون آتیش بزنید. البته میتونید یک شمع هم بیارید، روی یه تیکه کاغذ مثلا بنویسید پول چرک دسته. این رو سری پیش هم گفتم. یا پول بی ارزشه، یا هر کی پول داره دزدی کرده. اینها رو روی تیکه کاغذ بنویسید و بذارید روی شعله شمع آتیشش بزنید. از شر این جور افکار غلط و باورهای سمی خودتون را راحت کنید. و هنگامی که این کار رو میکنید بگید که دارم برای زرگات خدای ثروت قربانی میدم. این کار به مراتب زرگات رو قوی تر میکنه. قربانی دادن چیزیه که در تمام ادیان دارن ازش استفاده میکنن و فوق‌العاده اثر عجیبی روی تقویت اون خدا داره، اون گاد داره. و اما در راستای قربانی دادن کار دیگه‌ای که میتونید انجام بدید اینه که از ترس هاتون عبور کنید. این خیلی مهمه عزیزان. شما میبینید یک کسب و کاری رو راه اندازی کردید، منتها ترس دارید گسترشش بدید.
مثلا دارید چیزی رو ارائه میکنید، میفروشید، جرأت کنید عزیزان، جرأت کنید یک مقدار قیمت رو بالا بیارید و بگید این به خاطر زرگاد خدای ثروته. پس بر ترس هاتون غلبه کنید، این ترس ها رو بشکنید، این تابه ها رو بشکنید تا بتونید قدم به قدم به سمت موفقیت حرکت کنید. این کار هم به زرگاد خدای ثروت قدرت میده. این هم نوعی از تغذیه کردن زرگاد خدای ثروته. عزیزان ببخشید که من این جمله زرگاد خدای ثروت رو زیاد تکرار میکنم، چون خیلی از عزیزان الان این کار رو کردن، زرگاد خدای ثروت خودشون رو ایجاد کردن و باید تقویتش کنیم. این در ذهن کره داره تثبیت میشه. هرچی بیشتر ازش استفاده کنن، قدرت زرگاد خدای ثروت قوی تر میشه. توی ذهن کره تمام فرکانس های ذهنی ما موجوده. عزیزان امواج ذهنی در ذهن کره اینجوری کار میکنن. در نزدیکی سر ما در هر 1 سانتیمتر فرض کنید 1,000,000 فرکانس وجود داره. ولی دورتر میشید، 1 کیلومتر دورتر میشید، در هر 1 سانتیمتر میبینید 1000 تا فرکانس وجود داره. ولی فرکانس ها عبور میکنن. اینها فرکانس های الکترومغناطیس هستن که دور تا دور زمین رو دور میزنن و ذهن کره زمین رو ایجاد میکنن. هرچی این فرکانس ها از طرف افراد بیشتری مطرح بشه، تعداد این در ذهن کره بیشتر میشه. به خاطر همین ازتون میخوام که این ویدیوها رو شیر کنید، به خصوص ویدیوهایی که در ارتباط با زرگاد خدای ثروته. شیر کنید، بین عزیزانتون، دوستانتون ارسال کنید تا کاربرای زرگاد بیشتر بشین، تا زرگاد خدای ثروت شما هم سریعتر قدرت بگیره و بتونه در امر کمک به شما قدمی برداره. سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بود. تا دیداری دیگر، بدرود.